کنفرانس مطبوعاتی مقاومت ایران در بروکسل برای افشای جزئیاتی از طرح تروریستی رژیم آخوندی علیه مجاهدین مورد توجه رسانه‌های خبری. گزارشی از تلویزیون الاخباریه عربستان سعودی. المعارضه الايرانيه تنظم في بروکسل مؤتمرا صحفيا لكشف اپوزیسیون ایران اقدام به برگزاری کنفرانس مطبوعاتی برای افشای یک توطئه تروریستی نمود که توسط مقامات بلژیکی در ماه ژوئن گذشته بعد از دستگیری نفرات مشکوکی در خاک این کشور که می‌خواستند گرد همایی مقاومت ایران در پاریس را هدف قرار دهند خنثی شد. این همزمان با دستگیری اسدالله اسدی دیپلمات رژیم ایران توسط مقامات آلمانی است که دادستانی بلژیک گفت طراح اصلی این عملیات بوده است. محمد محدثین مسئول کمیسیون روابط خارجی مقاومت ایران: اتریش به مرکز اصلی اطلاعات آخوندها در اروپا تبدیل شده است و اسدالله اسدی مسئول طراحی اطلاعات آخوندها از ژوئن 2014 برای مدت چند سال بوده و بر تمامی فعالیت‌های مراکز اطلاعات رژیم آخوندی در اروپا نظارت داشته است. شرکت کنندگان در کنفرانس از دولت‌های اروپایی خواستار اقداماتی سخت برای مقابله با تروریسم رژیم ایران در خارج و حسابرسی از عناصر دست‌اندرکار اطلاعاتی و دیپلماتیکی که چنین عملیات‌هایی را طراحی و اجرا می‌کنند شدند. شایان یادآوری است که گرد همایی مقاومت ایران هر ساله در ماه ژوئن به صورت دوره‌ای در پاریس پایتخت فرانسه برگزار می‌شود. این اجتماع به مثابه مهمترین فعالیت مخالفان ایرانی محسوب می‌شود. تحلیلگران بر این باورند که تلاش رژیم برای هدف قرار دادن این گرد همایی دلیلی است بر میزان نگرانی و ترس رژیم از این فعالیت سیاسی، به حدی که اقدام برای انجام یک عملیات تروریستی می کند که در صورت وقوع جان هزاران قربانی را می گرفت.